خب سلام، اسم من امینه. میخوایم راجع به کلیات فیزیک صحبت کنیم و احتمالاً مرزهای فیزیک مدرن رو جابجا کنیم. خب اول از علم کلام شروع میکنم و زبان و ارتباط بین اون، بعد یه توضیح مختصری راجع به مفهوم نگری در فلسفه و دیالکتیک رو میگم و بعد سراغ فیزیک میریم و اون انتها اگر این ویدیو دیده بشه یه ویدیو دیگه هم میگم که راجع به متافیزیک قراره بذاریم. فعلا میخوایم کلیات فیزیک رو با هم بریم جلو. اول زبان. ببینید ارتباط چجوری وجود میاد. کدگذاری میکنیم. ریز کدهای کامپیوتر با این شروع میکنم 0 و 1. این 0 و 1 تعلق میگیره به یه موجود. کد بعدی تعلق میگیره به یه موجود بعد. تمام چیزها کدگذاری میشن. وقتی کدگذاری شدن برای هر مفهوم یک کد وجود داره و برای هر چیز یک کد. حالا وقتی تمام چیزهایی که پیرامونمون هست رو کدگذاری میکنیم میتونیم در ارتباط و تفکر ازش استفاده کنیم. مثلا زبان انگلیسی 28 تا ریز کد داره. زبان فارسی مثلا 32 تا ریز کد داره. این ریز کدها که قرار میگیرن کنار هم دیگه تشکیل یک کد میدن و این کد متعلق میتونه بگیره به هر چیز و یا به هر مفهوم و یا به هر کسی. وقتی این کدها کنار هم دیگه قرار میگیرن، مثلا اسم من امینه. 1 2 3 4. این 4 تا ریز کد و یا حالا ریز کدهای بعدی مفهوم رو میخوام فقط برسونم. یا امین 1 2 3 4. این کد تعلق میگیره به من و ما یه مفهومی از امین داریم. شاید مفهومی که از امین توی ذهن تو باشه باز مفهومی که تو ذهن هوش مصنوعی باشه با مفهومی که تو ذهن دوستت باشه متفاوت باشه. اما اینا مهم نیست. مهم اینه که ما میخوایم با هم ارتباط برقرار کنیم. از این ریز کدها شروع میکنیم استفاده کردن و برای هر چیزی اسم میذاریم. وقتی اسم میذاریم میتونیم با هم ارتباط برقرار کنیم. پس این از زبان و ارتباط من با شما. میریم سراغ یه مفهومی هست فلسفی به اسم دیالکتیک. دیالکتیک رو میخوام توضیح بدم و بعد بریم سراغ علم فیزیک. دیالکتیک میگه من یه تزی دارم. هر تزی که من دارم یه آنتیتز داره و هر چیزی به غیر از تز من و آنتیتز من و به بعد و به قبلش همه اینا میشن سنتز. تز، آنتیتز، سنتز. برای مفهوم شناخت مفهوم خیلی سخته و مفهوم مطلق تقریبا غیر ممکنه. مثلا میایم میگیم آقا من یه تزی دارم، ساده ترینش ریاضی 0 و 1. میگه تز من 1. خب 1 چی؟ 1 میتونه هر چیزی باشه. مفهوم 1 رو بگیرید فعلا 1. آنتیتز هم میشه چی؟ میشه 0. وقتی آنتیتز هم شد 0 و تز هم شد 1، هر چیزی بین این عدد 0 و 1 و خارج از این عدد 0 و 1 و به هر سمت و به هر جهتی
میشه آنتیتز. این برای گرفتن مفهوم کمکتون میکنه که آقا مفهوم رو چطوری متوجه میشی. مثلا شما مفهومی به اسم صفر مطلقه. صفر وجود مطلقه، یعنی شما به هیچ عنوان نمیتونی برسی به صفر. چرا؟ چون معنایی نداره، نه بعد داره، نه زمان داره، نه حرکت میکنه، نه وجود داره و نه وجود نداره و نه میتونی بگی وجود نداره. اینو گفتم که مفاهیمو بدونیم، با دیالکتیک راحت میشه متوجه مفاهیم شد. خب میریم سراغ فیزیک. چیزی که ما میدونیم اینه که فیزیک از نیوتن مانندی شروع شده، F مساوی ma، بعد رسیده به آینشتین MC2 و الان شده فیزیک کوانتوم. البته که نسبیت عام اینشتین سیاه چاله ها رو پیش بینی کرده و نیوتن هم اومده گراویتی یا گرانش رو کشف کرده. و در فیزیک کوانتوم ذرات بنیادی که فکر میکنم کوارک ها، لیپتون ها و غیره هستن اومدن کشف شده که مثلا فوتون یه ذره ریز بنیادیه، الکترون هم یک ذره ریز بنیادیه. حالا ما در فیزیک یه صفر داریم و یه بی‌نهایت. یکمون حالا قراردادیه دیگه، میتونه هر چیزی باشه، این مهم نیست. صفر و بی‌نهایته برامون مهمه. الان شما در فیزیک پله پله از صفر تا بی‌نهایت باید دنبال یه سری قوانین بگردی که توی یه حجم کنترلی و یا توی موضوعی که بسته است میتونی تحلیلش کنی، کشفش کنی، بررسیش کنی، بری جلو. حالا توی فیزیک کوانتوم یه آزمایشی انجام میدن، یک دونه فوتون بسته‌ایه، یعنی یه بسته میاد. چون ذره بنیادی الان از نظر علم الان ذره بنیادیه، پس فوتون چون حالت بسته‌ای هم داره، یه فوتون میفرستن از یک روزنه‌ای روی یک پرده‌ای و در پرده پشت مشاهده میکنن که چه اتفاقی افتاد. وقتی هیچ سنسوری اینجا قرار نمیگیره، هیچ دیتکتوری اینجا نیست، حالت این فوتون هایی که از این روزنه عبور میکنه به صورت کاملا احتمالی به این شکله که در این نقاط کمتر و در نقاط مرکزی بیشتر به پرده برخورد میکنه. علم فیزیک تعجبش اینجاست که اگر ما یک سنسور قرار بدیم اینجا، از عجایب علم کوانتوم، فعلا من راجع به علم دارم صحبت میکنم، چیزایی که علمی. وقتی این سنسور قرار میگیره اینجا یا یه دیتکتور، چه اتفاقی میفته؟ این فوتون هایی که از این روزنه عبور میکنن و میخوان به این پرده بخورن به حالت 50-50 در میان، 50-50. یعنی فوتون اول یا فوتونی که میخوره به این منطقه، فوتون بعدی به این منطقه میخوره و برعکس.
تعجب دانشمندا اینه که چه اتفاقی میفته که فوتون 1 به فرض مثال به سمت چپ میره، فوتون 2 به سمت راست میاد و اینا بستن دیگه، و فیزیک کوانتوم میگه که اینا بستن و از هم خبر ندارن. در واقع این فوتون از ذرات ریز بنیادی تشکیل شده. چرا؟ چون وقتی سنسور نیست روی پرده به صورت احتمالی میخوره، این دلیل 1. به صورت احتمالی میخوره به این نواحی، یعنی به صورت حالت موج مانند داره. فیزیک الان بهش میگه موج ماننده. وقتی توی حالت دوم به صورت 50-50 میخوره، حالا چپ و راست سادشه، اینی که فوتون از اینجا رد میشه 50% به این ناحیه، 50% به این. ذرات این فوتون از ذرات ریز بنیادی تشکیل شده که وقتی فوتون اول از سمت چپ میره، اثرات ذرات ریز بنیادی تر اینجا میمونه و به همین دلیل، به دلیل قانون دافعه پایدار در جزئیات که خودم کشفش کردم، فوتون بعدی چون این ذرات اینجا وجود دارن، دافعه پایدار اجازه میده بهشون که از این سمت حرکت کنن. پس این 6-7 تا حالا 9 تا ذره بنیادی که الان وجود داره ذرات بنیادی نیستن و از این ذرات از ذرات بنیادی دیگری تشکیل میشن و اون ذرات هم هست. یعنی چی میخوام بگم؟ در فیزیک شما به صفر نخواهید رسید، به ذره بنیادی نخواهید رسید، امکانش صفره. چرا؟ هر ذره ریزی که پیدا کنی ذرات ریز دیگه‌ای تشکیل شده ازشون هستن و ذرات ریز بنیادی دیگه‌ای وجود دارن. پس شما در جزئیات و برای پیدا کردن ذره بنیادی هیچ وقت کامل در فیزیک موفق نخواهی بود به این دلیل. پس توجیه این که چرا 50-50، کوانتوم چی میخواد بهمون بگه؟ کوانتوم میخواد بگه که آقا کل فیزیک اینجوریه، اگر